دوستا سلام، امیدوار هستم خوب باشین. میخوایم یکی از مدل هایی را که اخیراً به برنامه هکچمس کار کردیم به شما به معرفی بگیرم. هکچمس یکی از پرقدرت ترین سافتویر های بخش انجینری و خصوص در قسمت هایدرولوژی است که توانایی های منحصر به فرد خود را داره که کسایی که در این مورد معلومات دارن و ازش استفاده کردن خوب آگاهی دارن و کسایی که میخواین نو به هکچمس دسترسی پیدا کردن باید بدانن که هایدرولوژی را به شکل سیستماتیک، مسلکی و با دقت بسیار بالا کلکولیشن میکنن، محاسبه میکنن. سافتویرهای اپدیت و ورژن های اخیر از این توانایی از این داره که کچمنت ایریا یا محاسبه ساحه آبریزه های یک پروژه را همچنان تحلیل بکنه. شما ببینید که مثلا در قسمتی که پروژه وجود داره، در قسمت سبسین ایریا میتونه مساحت این پروژه را، شما نقطه پروژه را برش معرفی میکنین، مساحت آبریزه یا کچمنت ایریا را خودش با دقت بسیار بالا کلکولیشن میکنه و محاسبه میکنه و همچنان و سبسن های مختلف ایره تقسیمات میکنه. شما میتونید سبسن هایتان را کم هم بکنین، میشه که سبسن ها را همچنان زیاد بکنین نظر به حجم پروژه شماست. در این قسمت کاراکتریستیک شما ببینید که برای ما لانگست فلو پات سلوپ و همراه با ایریا مثلا مایل های ساحه پیدا کرده یا دریافت کرده. میتود های مختلف است که به خاطر محاسبه دقیق یک پروژه که یک پروژه چقدر پیک فلو دیسچارج داره، مقدار آبهای سیلابی را در یک پروژه توانایی زیر و ریترن پروژید های مختلف داره و تواناییش داره که کلکولیشن میکنه. ما یکی از پروژه ها را که بر شما باز کردیم میخوایم به معرفی بگیریم. در قسمت اول مساحت همین پروژه که در حدود 3000 کیلومتر مربع است ما میخوایم بالاش کار کردیم، میخوایم به شما تنها به معرفی بگیریم. خب میخوایم که اول هیره سیمولیشن بکنیم، محاسبه بکنیم. ما رفتیم مدل ها و سبسن های مختلف ایجاد کردیم. مدل اول ما سیمولیشن است، مدل دوم کالیبریشن و بعد آمدیم والیدیشن و بعد ریترن پریدا. در قسمت سیمولیشن شما زمانی که مدلتان رن میکنین اینپوت های مختلف و بعضی اینپوت های هکچمس داره که استاندارد خودش است که او را برش اضافه میکنیم. زمانی که مدل سیمولیشن میشه اینپوت های برش داده میشه، اگر نزدیک به حقیقت بود پیک فلو دیسچارج یا مقدار دیسچارج را که محاسبه کرده بود شما میرید والیدیشن میکنید. در قسمت سیمولیشن ما آمدیم هیچ مدل خود را اضافه کردیم، بعد از اینکه مدل خود را اضافه کردیم در قسمت کامپوننت ما ترین دیتا منیجر که دیگه ما اضافه میکنیم. بعد از اون مترولوژیکال مدل خود ما شما شاید هستین که به هر پروژه و به هر یکی از نقاط که شما کار دارین مترولوژیکال گیج استیشن ها وجود داره که به خاطر محاسبه دقیق باران ها، محاسبه دقیق سیلاب ها از پول ثبت میکنه و این دیتا را داخل برنامه هکچمس میسازیم. اگر این دیتا ها موجود نبود از دیتا های ساتلایت که به شکل بسیار اپدیتش وجود داره و دقت بسیار بالا داره میتونیم که از او استفاده بکنیم. خب ما اینجا در قسمت سیمولیشن مدل مترولوژیکال خود برش معرفی کردیم و در این قسمت شما ببینید دیستریبیوشن از یونت است و میتودهای مختلف به خاطر بارندگی وجود داره که شما به هر میتودی که بخواین و دیتا اویلیبل داشته باشین با او کار بکنین و بسن خود اینجا برش معرفی کردیم که بسن سیمولیشن است و آمدیم در این قسمت گیج استیشن خود در هر صد بسن که بوده معرفی کردیم. شما ببینید که مساحت های مختلف که کار میشه و در جاهای مختلف گیج استیشن های موجود است که توانایی از این داره. بازم تکرار میکنم که بارندگی را، برف را و همچنین مقدار سیلاب ها را در دریاها محاسبه بکنه. خب بعد از او کنترل اسپسیفیکیشن برش تایم میتی که به کدام تایم میخوایم که این سیلاب را محاسبه بکنی.
تایمش برای 15 دقیقه ما محاسبه کردیم. تایم های مختلف است، شما حتی تا 24 ساعت را با حوادث سیلابی را میتونید شما کلکولیشن بکنید. خب در قسمت تایم سیریز پرسیپیتیشن اینجا به شما گفتم که کنترل اسپیل تایم سیریز باز مقدار بارندگی به اضافه میشه. آمدیم ما به قسمت سیمولیشن به مو تاریخ و ما مکزیمم پرسیپیتیشن خود به اینجا اضافه کردیم و این هم به شکل گرافش است. خب حالا من این را کمپیوت میکنم، سیمولیشن را کمپیوت میکنم. چی است در قسمت کمپیوت؟ شما میتونید که از قسمت کمپیوت سیمولیشن رن منیجر اضافه بکنید و از قسمت ریزالت تانه ببینید. سیمولیشن سلکت میکنم، شما به هر صد بسن گراف جنریت میکنه و به هر صد بسن مقدار پیک فلو دیسچارج را محاسبه میکنه. ما میبینیم بسن که نقطه پروژه خود این انتخاب میکنه گراف. شما ببینید که برای ما گراف پیک فلو دیسچارج را دیدیم این نقطه نظر به مساحت آبریزه یا کچمنت ایریا پیدا کرده. و میایم در قسمت سمری تیبل مشخصات را که ما اضافه کرده بودم و کامپیوتر دیزل 610 متر مکعب فی سکند و این تایم سیریزش است. مقدار آب جریان دریا را نظر به دیتایی که خودت محاسبه میکنی، دیتای هایدرومترولوژی یا بارندگی و همچنان دیتایی که داده شده. شما ببینید مدل های مختلف است که کار میشه. حال بعد از اینکه مدل سیمولیشن انجام شد، بعد از سیمولیشن ما میایم کالیبریشن میکنیم. با کالیبریشن خود همچنان ما سب بسن دارم و بعد از سب بسن ما مترولوژیکال مدل دارم. این شما ببینید به این قسمت که استیشن خود برش معرفی کردیم و نوعیت میتود پرسیپیتیشن هم برش معرفی کردیم. به این قسمت کنترل اسپسیفیکیشن شما ببینید کالیبریشن تاریخش و همچنان در قسمت پرسیپیتیشن گیچا آمدیم در کالیبریشن در اون نقطه و اون تایم و چقدر در یک روز بارندگی داشتیم یا در 15 دقیقه بارندگی داشتیم و اون را اضافه میکنم. و هم یک چیز مسئله دیگر قسمت دیسچارج وجود دارم که در کالیبریشن دیسچارج که شما در ساحه دارید او را اضافه میکنیم. ما شما ببینید که مقدار جریان دریاست به می روز با می ساعتی که ما میخواهیم مدل خود را کالیبریت بکنیم و همچنان این گراف شد. خب این در قسمت ریزالت و میایم پیش از اینکه کامپیوت بکنم به هر سب بسن پارامترها اضافه میشه و به هر پارامتر شما نوعیت کلکولیشن تانه و همچنان مکزیمم پارامترها را که میخواین کالیبریشن بکنین و به حقیقت نزدیک شوین این را اضافه میکنین. شما ببینید که ما در حدود 44 پارامتر در حدود 11 سب بسن اضافه کردیم. سمپل کانوپی است، CS یونت هایدروگراف است و CS کرف نمبر. خب ما این را میخوایم کامپیوت بکنیم. شما ببینید که چندین بار پارامترها تغییر میکنه و کامپیوتر شما تکرار میشه تا ای که به اون پارامترهای نزدیک شوین که مقدار دیتای بارندگی یا پرسیپیتیشن دیتایی که شما اینپوت میکنین با ابزورد فلو از ساحه بر شما دیتا داده شده نزدیکتر شده. تکمیل شد میریم به ریزالت. بعد از اینکه ریزالت را دیدیم میریم به قسمت سیمولیشن است، قسمت کالیبریشن. شما ببینید برای ما تیبل میته که در تیبل نشان دهنده از این است که مثلا پیک دیسچارج 622 ابزرفن 582 در حدود دیفرنسش و پرسنتیجش به اینجا به ما نشان میده. قسمت ولیوم مقدار بارندگی و این پارامترهایی است که شما زمانی که ولدیت شما تکمیل شد و نزدیک به حقیقت شد این پارامترها را کاپی کرده در و ولدیشن یا دیتاهایی که نزدیک به حقیقت است و یا بیخی به حقیقت نزدیک است با بسیار. شما ببینید گرافش قسمت آبی نشان دهنده کلکولیشن و سیمولیشن است و همچنان قسمت سیاه ابزرو دیتایی که از ساحه به ما رسیده نشان دهنده از این است که خیلی خوب و نزدیک است و با دیگر. و همچنان این تیبلش است که در این تیبل نشان دهنده از است دیتای بارندگی که شما دادین و پارامترها را که دادین 622 متر مکعب در اون تاریخ و به 15 دقیقه و 15 منت.
اما ابزر دیتا 582 که در حدود 70 یا 80 متر مکعب فی سکند دیفرنسش هست که قدر تفاوت نمیکنه. خوب است. چیز مهم که است RMS دیویژن است که ای باید مثبت و همچنان 2 تا و 4 باشه، از اون نه کم باشه نه زیاد باشه. اگر زیاد باشه و این مانا که مدل به شکل بسیار ضعیف ترتیب شده یا کار شده و همچنان نش باید منفی نباشه، از مثبت از 0 الی 8 باید باشه، از بالا یا پایین. همچنان مسئله دیویژن است که نشان دهنده است که مدل خوب در کار شده، خوب کار شده یا همچنان بسیار ضعیف کار شده. شما تایم سیریز ها را این چیز است که ما در مدل خود محاسبه کردیم و این چیز است که ابزرف دیتا دادن. بعد از این میایم عین شکل مدل ولیدیشن انجام میدیم که این مدل ولیدیشن برای ما میتونه کمک بکنه که دیتای جریان دریا را در سالهای متمادی 1000 سال، 500 200 سال، 100 سال، 20 سال، 40 سال پیدا بکنه. خب به این شکل مترولوژیکال دیتا و ولیدیشن هم اضافه کردیم، گیچ ها را معرفی کردیم. اینجا مقدار بارندگی شما ببینید تایمش تغییر کرده 1981 تا 2024 و این تیبل بارندگی است که از گیچ استیشن ها گرفته شده و این هم گرافش هست. شما ببینید گراف بارندگی و مکسیمم پرسپیتیشن شما به این اضافه میکنین. بعد از این شما در قسمت ولیدیشن همچنان شما میاین قسمت مقدار جریان دریا رو برش اضافه میکنین. اگر داشته بودین خوب، اگر نداشتین با چیز کوتاه کم هم که داشتین شما برش اضافه میکنین. خب در قسمت کامپیوت شما ولیدیتا ما کامپیوت میاین و ریزلت شما ببینید ولیدیشن در قسمت سینک و میایم گرافش میبینیم. گرافش نشان دهنده از این است که از سال 1981 تا سال 2024 مقدار جریان دریا را در نقطه پروژه خود دریافت کردیم. شما ببینید این ساحات که بسیار کم است و این مونا که جریان دریا بسیار منظم و کم بوده. قسمت هایی که بلند شده به این مونا که در این سالها و به این تاریخ ها سیلاب در ساحه آمده و تخریبات خود را داشته. سمیر تیبلش شما ببینید، پیک 624 نش همه چیز نورمال است، خوب مدل شده. خب حال در این قسمت بعد از اینکه شما این کار کردین ما ریتن پرید های مختلف به خاطر کلکولیشن هایدرولوژی داریم که میایین در این قسمت شما فریکانسی انالیز میکنین که مثال های مختلف میتونین که شما ریتن پرید ها را پیدا بکنید. مثلا برای 2 سال، 5 سال، 10 سال شما ببینید در این قسمت 5 سال 10 25 50 100 الی 1000 ساله و بسنهایش ریتم پریودهای مختلف شما برش اضافه میکنید. شما میبینید در این قسمت اوتپوت برنامه را این قسمت در نیجیریا است، این پروبابلیتی است و این هم پیک فلو دیسچارج است و به این قسمت هم گرافش. انشالله اگر وقت بود تمامی پروژه را از سر از اول الی اخیر به شما کار خواهد کردم.